دوستان عزیز هماکنون آهو دوستان عزیز هماکنون آهو بود نه دوستان عزیز هماکنون آهو. اومدیم بازار نمیدونم اسمش چیه خلاص ببینیم چی میشه. بریم. اگه تموم دنیا رو بگردی میدونم نرفته برمیگردی، میدونم تو مثل من عاشقی رو نه تو دیدی یا نه پیدا کردی. دل من فدای لطف و کرمت، رفتن و اومدن محترمت. حاجت قلب من عاشق تو، هنوزم وصل به ناز قدمت، هنوزم وصل به ناز قدمت. دارمت آره دارمت، هنوزم دوست دارمت. فکر نکن دست خدا میسپرمت. دارمت آره دارمت، هنوزم دوست دارمت. فکر نکن دست خدا میسپرمت. اگه خواستی میگیرم دامنت رو، نگیری روز بی من از تنت رو. یه دنیا نمیارزه با اون برق نگاه تو. اگه رفتی عزیزم خدا پشت و پناه تو. چطور آدریان؟ کیفی آدریان؟ بله آقای خانه واری چه؟ نه خیلی عالی چقدر عالی. ماشاءالله خیلی قشنگه آدریان.